ساده ترین پنیر خونگی رو با این دستوری که بهت میگم درست کن. فوق‌العاده میشه. اگه عضو کانالمون نیستی دکمه سابسکرایب رو بزن که هر روز برات آموزش جدید و کاربردی داریم. کف قابلمه یه قاشق فلزی بذارید. 5 کیلو شیر رو داخلش بریزید. بهتره که شیر محلی باشه. بر روی حرارت بذارید. یه قاشق چوبی هم بالای قابلمه بذارید. این کار از سرریز شدن شیر جلوگیری میکنه. اجازه بدید شیر شروع به جوشیدن کنه. از زمانی که شیر شروع به جوشیدن کرد 2 دقیقه دیگه هم بجوشونید. حالا 2/3 پیمانه سرکه سیب اضافه کنید. صبر کنید تا شیر دلمه ببنده. شیر باید کلاً حدود 15 دقیقه بجوشه. 2 قاشق چایخوری نمک هم بریزید و حرارت رو خاموش کنید. از روی اجاق بردارید و 5 دقیقه بهش استراحت بدید تا ته‌نشین بشه. توی این مرحله دلمه ها نباید به هیچ عنوان سرد بشه. یه پارچه تمیز داخل یه صافی بذارید و دلمه ها رو بریزید. پارچه رو ببندید. این کار رو باید زمانی انجام بدید که گرم هست تا پنیر به راحتی شکل بگیره. و روش یه جسم سنگین بذارید تا آب اضافیش خارج بشه. آب پنیر رو دور نریزید. بعد 1 ساعت پنیر رو از پارچه خارج کنید. حالا پنیرها که آبشون گرفته شده و کاملا منسجم هست رو برش بزنید. عزیزان باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. به آب پنیر 2 قاشق غذاخوری نمک اضافه کنید. هم بزنید تا کاملا حل بشه. داخل شیشه‌های تمیز و خشک بریزید. و از آب پنیر روشون بریزید تا کاملا سطحش رو بپوشونه. اگه آب نمکی که درست میکنید مقدار نمکش کمتر باشه ممکنه پنیرها نرم و له بشن. پس تا حد ممکن سعی کنید شور باشه. بعد گذشت 3 الی 4 روز نگهداری در یخچال پنیر شما آماده است. برای مصرف از پنیرها توی یک کاسه بریزید و بهش آب معمولی اضافه کنید. کمی صبر کنید و دوباره آب رو عوض کنید. به این ترتیب از شر نمک‌های اضافی پنیرتون خلاص میشید. نوش جان. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی.